دوستا و قومای گل سلام. حالات دنیا کسته در بسیار د تیزی تبدیل میشه. شما کسته خاص طور پر در خاورمیانه که در فارسی میگه یا میدل ایست که ما در انگلیش میگه شما میگن که مطلب یک در اون صورتحال تبدیل میشه و گفته مردم گفته تجزیه نگارا کسته حالات کسته بسیار فلوید است، میتونه اینی دایرکشن کسته رخش بوره. خب اخبارم گرما گرم خبری ما شما خبریار ضرور گوش منین و تجزیه هم که در زی باره است. امروز خاطر ما نمیخواستم که یک تجزیه ما هم که اضافه کنم منی ایزو که است. لازمی است اگر شما میخواین خبرها رو گوش کنین، خبرها است، تجزیه است. دیگه ما همیشه میخوایم یک آزرگی پرسپکتیو درباره زی حالات که است بیدم و ما نرمالی که است ترکیزی پیشم گفتم اخبار که است نمیخوایم که است مطلب درباره چیزا کنم خبری را که است تجزیه کنم، لیکن اگر گو واقع کست واقعا کست در نظر از ما هیستوریکل چیزا در سیگنیفیکنس در یا مطلب تاریخی واقعات است که برای زو کست مو یک کم ضرورت تجزیه در یک مطلب پرسپکتیو آزرگی ضرورت داره، چرا که مو نداره دیگه در میدیا نداره و در آدما که مطلب بناره انالایز کنه و برای مردم کست پیش کنه تجزیه کست دیگه مو مجبوری هر چیز که مطلب دیگه تجزیه نه و هر از پرسپکتیو خودون خود دیگه منار هی مطلب کنزیوم کنی دیگه مزو خاطر ما گفتم می وید که است مطلب می خالی جگه که است امور پر کنم یک نقطه نظری آزرگی که است و نیست پیش خو از لحاظ نقطه نظری آزرگی دیگه بعضی قوما که است اظهار خیال کردن مطلب مخالف و خودشون خبرن که منی زی که است دنیا دو تقسیم است دیگه اردو کیم که است آزرگو حمایت و مخالفین که است منیش داره دیگه ما بغیر حب علی و یا بغض علی که است امزو علی که مطلب تو یک آدم را گرفته یا یک واقع را گرفته مطلب منی دو کیم تقسیم میشه بغیر از که ما منی دو کیم تقسیم شدم. سوال از ما است که از منی زی واقعات که است برای از مو چی سبق برای از مو مردم که است چی سبق است دیگه مور که است ما برایشم که استمور میخواستم تجزیه کنم دیگه او سبق را ما امیالی هی مگم اگر شما نمیخواین ریست اف ویدیو را گوش کنین میتونه ویدیو برایش کم لینک تشنه دیگه ما سبق را آلریدی هی مگم مور که است در فارسی که است اگر ما بگم ایرانیا که است مگه که چطور که است تو میتونی تهدیدها را در من فرصت ها تبدیل کنی یا او چیز که مطلب برای تو خطره یه چیزی که تو در عنوان دینجر برای تو محسوس میشه او چیزی که مطلب اگزیستنس تو مطلب چیزا منه ور تو چطور میتونی در فیور از خود کنی برای در فایده از خود که است برای مطلب در چیزا که حالات چینج کنی دیگه مطلب ما که میخواست اردو کمپ را که مطلب بش کدام مطلب اسرائیل رم که مطلب تو کدام کستمی کار کست درو کوشش منه کنه رشین زر که تو هم میتر درو کست فالو منه امریکایی هم که است می روح کارکردگی داره و ایران هم که است این می تکتیک را که استعمال نه بر ما که است کم برایشون مثال بدم که مطلب درو چیکار شو شما این حالات خبرین مطلب خبریار ما نمیخوام خبری ریپیت کنم ما صرف یک واقعات از خاطر زی اشاره کنم که شما بگم که مردمای دنیا واقعی که است مطلب اونایی که ملک هستن واقعی اونایی که تینکرز دارن اونایی که واقعی دنیا که است تو من اونا که است تهدیدها مطلب اونا چطور ده چیزن مثلا اسرائیلی پرسپکتیو اگر مطلب شما کسی مریضی توخن توخ مطلب عربا کسی بریز نه دشمن بتنه وزنا توخ کو مطلب یک پوینت پیدا کردن که ابراهام مطلب کسی خو از منی کریسچنیتی هم کسی مطلب منی عیسایت هم کسی منی یهودیت هم کسی منی اسلام هم کسی ابراهیم علیه السلام کسی او تا پیغمبره که مشترک پیغمبری ارسیش است دیگه اونا که استمزو خاطر میگه ابراهام اکورد که است مطلب که استمو د بنیاد ازی که تمامی محمد زبی بلکه کزانی تعلق داره هم مطلب که است در یک منطقه میشنی مثلا که است هم اعتقادات مو که است سیم است هم مطلب یک سیم روت داره هیستوریکل روت داره دیگه همزو خاطر د بنیاد ازو که است او عربایی که برای اسرائیل تهدید بود اور که است بدون فرصت منی اپورتونتی چینج نه تو مطلب رام کارد نه قد بحرین قد کویت که است قد امارات قد قطر که است درو نورمالایزیشن قد جردن قد مصر که است بزمی تر که است قد مراکش و بزمی تر که است اینال درو اینا که است میخواست سعودی عرب هم کنه که مطلب استام کلانترین چون می که پس کد وز عراق دیگه نه بزمنی عراق خودشم خبرن که اونا خو خاص طور پر قد کرده خو فس کلاس کرده خی کرده خودون خوره
حساب کنو که اسرائیلی مطلب تر محسوس منه دیگه علاوه ازو که نه صرف قطر آباد بلکه مطلب شیعه ها را که مطلب تو کنه قد ترکا مطلب که تو کنه آذربایجان چقدر کلوزه قد خودی ترکیه که مطلب چقدر مطلب که کلوزه تو مطلب دیگه مطلب ترکا که یک کلان تهدید بریز نکسته بودن و نه صرف کسته ترکا مطلب قد خود دوست جور کردن بلکه شیعه هم کسته آذربایجان خیلی حکومتی ملک شیعه دیگه او کسته سایت خو کسته بلکه عربا هم کسته قد خود کسته سایت کردن دیگه علاوه از نه اگر مطلب تو کنی حتی که نه شما تیمتار وش کردن از ریگه از مو کسته زیاد خبر است که حتی افغانا را کسته کوشش نن که مطلب کش کنن در تو مطلب استوری جور منن چیز جور نکی کسته او کسته گم شده قبیله چیز است بزک چندن او غور پیدا نه که مطلب او عقیده ولیم زی عقیده درام زی یقین داره مطلب استوری جور نه دیگه مطلب یک کانکشن کسته جور نه تاکه مطلب اورم کی مطلب یک تهدید برای شکست اورم کسته دینوانی یک فرصت کسته برای جور کن تو مطلب یک ابراهام کورد کی درو بود این مطلب برای ایران کسته یک خطر کسته درو یک تهدید جور و ایرانیا کسته ناشطور به فرصت مطلب کسته تبدیل کردن شما مطلب اتاکی حماس را که مطلب بسیار یک سرپرایزینگ اتاک بسیار کامیاب چیزا کسته بود تو مطلب چطور کسته چینج کرد پر سیچویشن چینج کرد و رابایی که مطلب امر میخواست بوره قد اسرائیل یک جای کشنه برای زو فرصت درشنه برای ایران تهدید جوشنه تو کنه نو تمام استریتی عربا بشک حکومتایش مطلب چیزانه لیکن استریتش کسته درو تو طرفی چیزا کسته مای طرفی واپس مطلب تمام سیچویشن و برای ایران کسته یک دنه دوباره یک فرصت کسته برایش کسته چیزا جور شد بس علاوه ازی کسته دیگه نال مستن کسته دیوم گول که مطلب اینجی اینا کسته درن که مطلب یخ مطلب یک ریزه مطلب والا لیکن ازو که کلان پرسپکتیو شی که مطلب تو که مطلب کلان گیم پاور والا چطور مطلب تهدیدا کسته دزی فرصتا کسته چینج میشه که مستن کسته امریکا میخواست که مطلب زمینه میدلیست که بوره خو دیگه تو کو دیگه اوچ از خاطر ازی میخواست بوره که برای زو استام کلانترین تهدید که است مطلب کلانترین خطر که است و از طرف چاینا دیگه اونال مستن که است از طرف روسیه است تو خونه که است میخواست از زمینه میدلیست خود بدر کنه تو از افغانستان خود بدر کرد در وزیر اختر او کم دسباخ در جمع کرد دیگه مطلب که است کوشش میکرد که خود جمع کنه برو بدر کنه بس تو که ایران را که است مطلب 6 بیلیونز که مطلب در ساوت کره مطلب فریز شده دونار کسته واس کد ورش کسته تو مطلب ایناره تمام مقصد ازی بود که مطلب اینا خود از این جمع کده بوره فوکس ور کسته او طرف کنه لیکن اینا که مثلا که از حماس که بله اسرائیل که حمله کرد اینال کسته اینا مجبور شد دوباره تو درو کشتی خوره اینا دوباره مجبور اسلحه بیده دوباره مجبور امداد بیده دوباره که اینجی درو انگیج نه اینجی کیر درو فیرینه او مطلب ریسورسیزی که مطلب باید طرف اوکراین بره مکز از اونچه کسته درو پس میشه ای طرف درو مای و دویم کسته توجه از بله چاینا کسته درو اینچه کسته پس میشه بلیشی اینچ کسته دو کار میشه یا خیر دوباره دمنی میدلیست میره دوباره انگیج نه لیکن ازو که د کلان گبی است که ریسورسز شي یقز ریسورسز که درو چرا که امریکا درو د حالت ډیکلاین از خاطر دینه که امریکا درو تامور از خاطر دې ډیکلاین از خاطر دې که چاینا درو د تیزی کسته د ترقی نه دشمنایش کسته اونای که دشمن خو گفتنه میتونه مطلب اونای که رایوال شسته اونای که مطلب حریف شسته حریفایش کسته درو چرا که درو تیز ترقی مونه نظر نام اکونومیکلی از لحاظ تکنولوژی از خاطر زو کسته درو کم پس مومنه دیگه زیلی از دیگه تو کو مطلب د اینچ کسته کی قز ریسورسز کی خرچ منه یه ریسورسز کی تو خرچ نه درین مطلب شسته کی تو ډیکلاین چر تیز نه دیگه چر کی دیگه تو فرصت میدی که اونا پیش بره تو خود درو ریسورسز خود توجه تمامی طرف میشه بله ملک توجه نمیدی مطلب تو کسته درو پسمان شده موری بازی تر کسته خامخا دیگه خود به خود کسته د بریشی زور میشه دیگه ما میخواستم ما یک گپ دیگه من چی کسته اید کنم دوباره ایران کسته ویسته که تو مطلب امریکای کلانترین تهدید برای ایران کسته بود میشه دمکی میداد که ما اتیک کنم برایش اقتصادی پابندی لیکن تو امریکا را چطور کسته یک تهدید را ایرانیا د عنوان فرصت کرد که عراق یک کلانترین دشمن که بود کلان تریت دیگه که بود زیره زو کسته اوره چیزا که دزمنی زو کسته صدام را کسته پس کرد زیره چیزا کسته یعنی امریکا یک تهدید بود تهدید رو کسته د فرصت چنج کرد زیره زو یک دشمن خور پس کرد دمنی عراق کسته عراق یک تهدید به ایران بود کسته برایش چیکار شد
برایش که یک فرصت چنج شد. همین ترکست اول نه طالبان وان که بود برای ایران کلان تهدید بود، زیره امریکا که یک تهدید دیگه شد رو پس کرد، مطلب هل کرد دیگه بعد از واقع 9/11 قد امریکا جای کار کرد تا که مطلب حکومت اشرف غنی که در خلاف شد. تو مطلب اونجا دوباره این اشرف غنی که پس شد نال دیونه طالبان که ماده تو ایرانی قضیه درو همکاری نه کوشش نکی افغانا را کسته ایزه برای خو فرصت جور کنه د جایزی که تهدید جور شنو کسته برای خو فرصت کسته برای جور نه همو تر کسته دیگه رولی چیزرم که اگر تو توخ کنی رول چاینیز رم کسته توخ کنی بالکل انمو تر کسته فارمولا حساب نه. خو ما نمیخوایم واقعات کسته ریپیت کنم، تایم شما کسته ضایع کنم، شما تمام وزیر خبر هستین. خلاصه که چای که امریکا باشه، چای که یوروپ باشه، چای که ایران باشه، چای که اسرائیل باشه، چای که مثلا کسته چاینا باشه، چای که روسیه باشه، تمامیش کسته اونایش که پالیسی قوم خور که جور منه ادواری قوم که جور نه ونا همیشه سوچنه. خو مو بریز مو کسته دو آپشن است نه، مطلب اپورتونیتیز که چالنجز کسته. خو اپورتونیتیز خو تمامی خبر که یعنی خو یعنی مواقع است، یعنی مواقع تو استفاده کنی، فرصت هست که تو فرصت ها تو استفاده کو، لیکن تو تهدید را تو چیکار نی بزنا کسته کوشش نه که مو تهدید را چطور کسته ولی فرصت کسته چیزا کنی. دیگه همزو خاطر پیغام ازی ویدیو کسته یک تجزیه از ما کسته اینمی بود که آزره چای که مطلب تو در هر کمپ هستی، چای که تو مذهبی هستی یا چای تو قوم دوست هستی، چای که مطلب تو هر چیز هستی، وقتی که تو حالات دنیا رو میگنی از عینک نظریات توغنه که نمیشه کسته. همیشه هر کس که از عینک نظریه که توغمنه او کسته تهدید را تهدید هی میگن، او تهدید را کسته منی فرصت تبدیل کده والا صلاحیت خور از دست میده. دیگه همزو خاطر وقتی که شما سوچ کنین مفاد قوم سوچ کن، مفاد مردم کسته سوچ کن، تو کن که مثلا یک چیز که تهدید است اور شما چطور میتونین برای فرصت برای قوم کسته تب چیزا کن. برای حاضر او هو یک کلان تهدید است، همسایش کسته میشه بوده. دیگه اینال مثلا کسته شما کسته سوچ کن که مطلب شما میره چطور کسته میتن منی فرصت کسته چیزا کنین بیرین. دیگه اینی مطلب یک کلان چیلنج است برای ازمو که مطلب مو راهار سوچ کنی، طریقار کسته برای ازمو سوچ کنی. صرفی برای ازمو نه، مطلب ذمہ داری ازمو نه، ذمہ داری تمامی قوم و دوستا است. خب دیگه اینال مثلا حالات دنیا کدام طرف موره یا کجا موره و شاید طرف گو ویدیو دیگه باشه و شاید ما ضرر محسوس نکنم که مطلب ما درباره ازو یگو گپ بگم، لیکن همین قضیه است که مطلب میخواستم این گپ خور کسته دوباره بگم که از وقتی که شما دنیا رو مثل تجزیه منین مطلب تحولات که میگن صرف د بنیاد زینه باشه که یار مثلا رنگه یک مووی وری کسته ور تو کن که یار ما مثلا انترتینینگ است، مثلا مایر انترتین کوشش کن که یاد بگیرین و کوشش کن خاص طور پر حاضر ور مردم کی مطلب یگو 1.5 سال است که مطلب کی از عبدالرحمن بعد که مثلا میشه طرف دکلاین بود امیر کسته مطلب خود کمر خور روستیت نتونسته. برای مو میشه باید سوال باشه چرا که مو هم تهدیدات بسیار زیاد است، فرصت برای مو بسیار کم، مواقع کم است. دیگه میشه مو که مطلب حالات دنیا تو غنی، حالات دنیا کر طرف بوره، مطلب مو میشه باید تو کنی که یار مو تعدادی تهدیدار مشتور چه از منی فرصتا کسته تبدیل میتن تا که تهدیدات کسته مطلب خطرات برای ازمو کم شنه، فرصتا کسته برای ازمو زیاد شنه. امیدنم که ویدیو کسته برای شما وقت شما ضایع نکرده باشه، بلکه شما کسته از اینجا چیز یاد گرفته باشین. تشکر دوستا.